اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. قل اوحی الی انه استمع نفر من الجن فقالوا انا سمعنا قرآنا عجبا. ای پیامبر بگو به من وحی شده است که همانا گروهی از جنیان به این قرآن گوش فرا داده اند. پس گفتند بیگمان ما قرآن عجیبی شنیدیم. یهدی الی الرشد فآمنا به ولن نشرک بربنا احدا. که به راه راست هدایت می کند، پس ما به آن ایمان آوردیم و هرگز کسی را با پروردگارمان شریک قرار نمی دهیم. وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا. و اینکه شأن و عظمت پروردگارمان بس عظیم و بلند است، او هرگز برای خود همسر و فرزندی انتخاب نکرده است. وأنه كان يقول سفيهنا على الله شططا. و اینکه سفیه و نادان ما شیطان درباره الله سخنان ناروایی می گفت. وأنا ظننا أن لن تقول الإنس والجن على الله كذبا. و ما چنین گمان می کردیم که هرگز انس و جن بر الله دروغ نمی بندند. وأنه كان رجال من الإنس يعوذون برجال من الجن فزادوهم رهقا. و اینکه مردانی از آدمیان به مردانی از جنیان پناه می بردند، پس آنها به گمراهی و سرکشیشان افزودند. وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا. و اینکه آنها گمان کردند همان گونه که شما جنیان گمان می کردید که الله هیچ کس را دوباره زنده نمی گرداند. وأنا لمسنا السماء فوجدناها ملئت حرسا شديدا وشهبا. به اینکه ما آسمان را جستجو کردیم، پس آن را پر از محافظان نیرومند و تیرهای شهاب یافتیم. وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا. و اینکه ما پیش از این در جاهایی از آسمان به استراق سمع می نشستیم، پس اکنون هر کس بخواهد استراق سمع کند شهابی را در کمین خود خواهد یافت. وأنا لا ندري أشر أريد بمن في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا. و اینکه ما نمیدانیم آیا برای اهل زمین شر اراده شده یا پروردگارشان خیر و هدایت آنها را خواسته است. وأنا منا الصالحون ومنا دون ذلك كنا طرائق قددا. و اینکه در میان ما افرادی صالح و افرادی نادرستند، ما گروه‌هایی متفاوت و گوناگون هستیم. وأنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا. به اینکه ما یقین داریم که هرگز نمیتوانیم در روی زمین الله را عاجز و ناتوان کنیم و هرگز با گریز نمیتوانیم او را ناتوان سازیم و راه فراری نداریم. وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به فمن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا.
و اینکه ما هنگامی که سخن هدایت را شنیدیم به آن ایمان آوردیم، پس هر کس که به پروردگارش ایمان آورد نه از نقصان می ترسد و نه از ستم بیم دارد. وَأَنَّا مِنَّا الْمُسْلِمُونَ وَمِنَّا الْقَاسِطُونَ فَمَنْ أَسْلَمَ فَأُولَئِكَ تَحَرَّوْا رَشَدًا. و اینکه گروهی از ما مسلمان و گروهی کافر و ظالم هستند، پس هر کس که اسلام آورده آنانند که راه رستگاری را جستجو کرده و برگزیده اند. وَأَمَّا الْقَاسِطُونَ فَكَانُوا لِجَهَنَّمَ حَطَبًا. و اما کافران و ستمکاران هیزم آتش جهنم خواهند بود. وَأَن لَّوْ اسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ لَأَسْقَيْنَاهُم مَّاءً غَدَقًا. و اینکه اگر آنها بر راه راست استقامت و پایداری کنند، البته با آب فراوان سیرابشان می‌کنیم. لِنَفْتِنَهُمْ فِيهِ وَمَن يُعْرِضْ عَن ذِكْرِ رَبِّهِ يَسْلُكْهُ عَذَابًا صَعَدًا. تا آنها را با آن نعمتها بیازماییم و هر کس از یاد و ذکر پروردگارش روی برتابد، الله او را به عذابی سخت گرفتار می‌سازد. وَأَنَّ الْمَسَاجِدَ لِلَّهِ فَلَا تَدْعُوا مَعَ اللَّهِ أَحَدًا. و اینکه مساجد از آن الله است، پس کسی را با الله نخوانید. وَأَنَّهُ لَمَّا قَامَ عَبْدُ اللَّهِ يَدْعُوهُ كَادُوا يَكُونُونَ عَلَيْهِ لِبَدًا. و اینکه هنگامی که بنده الله قیام کرد تا او را بخواند و عبادت کند، نزدیک بود که از ازدحام بر گرد او بر سر هم فرو ریزند. قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا. ای پیامبر، به آنها بگو من تنها پروردگارم را میخوانم و کسی را شریک او نمیسازم. قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا. بیگمان من نمیتوانم به شما زیانی برسانم و نه خیر و سودی برسانم. قل إني لن يجيرني من الله أحد ولن أجد من دونه ملتحدا. ای پیامبر بگو هیچ کس مرا از کیفر الله پناه نخواهد داد و غیر از او هرگز پشت و پناهی نخواهم یافت. إلا بلاغا من الله ورسالاته ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا. مگر تنها وظیفه من رساندن پیامی از جانب الله و انجام رسالتهایش است و هر کس نافرمانی الله و پیامبرش کند، پس بیگمان آتش جهنم از آن اوست، جاودانه در آن خواهد ماند. حتی اذا رأوا ما یوعدون فسیعلمون من اضعف ناصرا واقل عددا. کار کفار همچنین ادامه دارد تا زمانی که آنچه را به آنها وعده داده شده ببینند، آنگاه خواهند دانست چه کسی یاورش ناتوانتر و جمعیتش کمتر است. قل إن أدري أقريب ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا. ای پیامبر بگو نمیدانم آیا آنچه که به شما وعده داده شده نزدیک است یا اینکه پروردگارم زمانی دور برای آن قرار میدهد. عالم الغیب فلا یظهر علی غیبه احدا. الله دانای غیب است،
و هیچ کس را بر اسرار غیب خود آگاه نمی سازد إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك من بين يديه ومن خلفه رصدا مگر رسولانی که آنان را پسندیده و برگزیده است، پس بیگمان از پیش روی او و پشت سرش نگهبانی و مراقبی از فرشتگان می‌گمارد. ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا تا بداند که رسالت‌های پروردگارشان را ابلاغ کرده اند و الله به آنچه نزد آنهاست احاطه دارد و عدد هر چیز را شمارش کرده است.